پیشگفتار. هر آنچه در بالا می‌گذرد نمود از پایین است و هر آنچه در درون جاری است در برون متجلی. لوح زمردین 3000 سال قبل از میلاد. یک سال پیش زندگیم در هم پاشیده بود. خسته و از پا افتاده بودم. پدرم ناگهان درگذشت و مناسبتم با همکاران و عزیزانم آشفته و ناهموار بود. در آن زمان نمی‌دانستم که این ناامیدی با دستاورد عظیم همراه باشد. سپس کمی از راز بزرگ نصیبم شد. راز زندگی. این آگاهی اندک را کتابی که 100 سال قبل نوشته شده بود و دخترم خیلی آن را به من داده بود ایجاد کرد. قرار دادم که این راز را در طول تاریخ بررسی کنم. عجیب بود که همه آدمان مشهور از آن آگاه بودند. اینها بزرگترین مردمان تاریخ بودند، مانند افلاطون، شکسپیر، نیوتن، گیوگا، بتهوون، لینکلن، امرسون، ادیسون و اینشتین. ناباورانه پرسیدم چرا همه این را نمی‌دانند؟ با اشتیاق سوزان می‌خواستم این راز را با مردم عالم در میان بگذارم و به جستجوی کسانی پرداختم که هنوز در قید حیات بودند و از آن آگاهی داشتند. یک یک آنها را یافتم. تبدیل به مغناطیس شدم. وقت جستجو را آغاز کردم، بزرگان زنده که پس از دیگری نظرم را جلب کردند. وقتی معلم و مرشدی را پیدا می‌کردم، او مرا به مرشدی بعدی می‌پیوست. زنجیرهای عالی بود. اگر در راه خطا قدم می‌برداشتم، چیزی دیگری نظرم را جلب می‌کرد. بعد تغییر راه می‌دادم و معلم بزرگ بعدی از راه می‌رسید. اگر تصادفاً در اینترنت کلیدی خطایی را فشار می‌دادم، به دیدگاه اطلاعاتی حیات دیگری می‌رسیدم. در مدت چند هفته این راز را در سده‌های گذشته بررسی کردم و کارآورزان امروزی آن را شناختم. فکر شناسانیدن راز به مردم عالم از طریق فیلم ذهنم را پر کرده بود. در مدت 2 ماه گروه استحصالی فیلم من راز را آموخت. لازم بود که همه اعضای گروه آن را بشناسند، زیرا به این آگاهی کاری که قصد انجام دادنش را داشتیم غیر امکان می شد. با معلم خاص نظر نداشتیم، اما راز را می شناختم. از این رو با ایمان کامل از استرالیا به ایالات متحده پرواز کردم، جایی که اکثر این بزرگان در آن زندگی می کردند. 7 هفته بعد گروه راز عبارت از 55 نفر بزرگترین مرشدان در سرتاسر ایالات متحده فیلم گرفته بود. 120 ساعت فیلم تهیه کرده بودیم. با هر قدمی که می برداشتیم و هر نفسی که می کشیدیم از راز برای تهیه راز استفاده می کردیم. 8 ماه بعد راز به اکران برآمد. وقتی فیلم در نقطه‌های مختلف دنیا پیشنهاد شد، سیلی خبری معجزه‌ها سرازیر شد. مردم برایمان می نوشتند که از رنجوری، افسردگی و بیماری مزمن نجات پیدا کردند. اولین بار بعد از حادثه ویران کننده راه رفته بودند و حتی از بستر مرگ بیرون آمده بودند. توانستیم مبلغ‌های سرشار به دست آوریم. برایمان چک‌های غیر منتظره فرستاده می‌شد. مردم از راز برای به دست آوردن خانه‌ای بکم و کاست، شریک زندگی، اتومبیل، شغل و بلند شدن مقام استفاده کردند. بسیاری از تجارت‌ها تحت تأثیر راز پیشرفت کردند. داستان‌های دلگرم کننده شنیدیم از این گونه که رابطه‌ای کنده شده با فرزندان به سوی هماهنگی به حرکت در آمدند. بعضی از جالبترین حکایه‌هایی که دریافت کردیم درباره کودکان بوده که با استفاده از راز به خواسته هایشان رسیدند. مثلا بهاهای درسی بالا گرفته است و دوستان مورد نظرشان را پیدا کردند. راز به پزشکان الهام بخشیده است تا دانش خود را با بیمارانشان حصه کنند و دانشگاه‌ها و مکتب‌ها را ترغیب کرده است تا دانش خود را به دانشجویان در میان بگذارند. و مرکزهای شغل در بخش سلامت امکان داده است که با مشتریان خود به طرز دیگری برخورد کنند. در خانه‌های سرتاسر عالم مردم مهمانی می‌دهند
تا آگاهی خود را با عزیزان و اعضای خانواده‌شان در میان بگذارند. راز توانسته از چیزهای زیادی را جذب خود کند. همین اینها ظرف 5 ماه پس از به اکران برآمدن فیلم رخ داده است. قصد من از تولید فیلم راز این بود و هنوز هم هست که برای میلیاردها نفر مردم روی زمین شادی و خرسندی به ارمغان بیاورد. گروهی تهیه کننده فیلم همه روز تحقیق این قصد و نیت را تجربه می کند. ما همه روز هزاران هزار نامه از گوشه و کنار جهان دریافت می کردیم. مردم از هر سن و سال و هر نژاد و هر ملت برای ما نامه می نوشتند تا به خاطر لذتی که از نمایش فیلم بردند قدر شناسی کنند. کار نیست که با این آگاهی نتواند بکند. مهم نیست که کی هستید و کجایید. راز می تواند آنچه را می خواهد در اختیارتان قرار دهد. در این کتاب به 24 مرشد و حربی بزرگ اشاره کرده ایم. سخنانشان را در قالب فیلم به گوش و چشم انبوهی از مردم رسیده است و با این حال به یک نظرند. این کتاب در برگیرنده حرفهای مرشدان درباره راز و انعکاس کننده حکایت معجزه‌گونه استفاده راز در عمل است. من همه دانستنی هایم را به زبان ساده بیان کردم و راههای میانبری را که آموختم برشمردم تا بتواند زندگی رویایتان را واقعیت بخشد. در تمام کتاب کلمه شما را به تأکید ادا میکنم. سببش این است که من میخواهم شمای خواننده بداند و احساس کند که این کتاب را برای شما نوشتم. وقتی از لفظ شما استفاده میکنم با شما رابطه شخصی برقرار میسازم. مقصدم این است که بتواند با صحیفه‌های کتاب رابطه شخصی برقرار کنید. زیرا این کتاب برای شما نوشته شده است. وقتی این کتاب را ورق میزنید و از راز آگاه میشوید، میفهمید که چگونه میتواند آن کسی که هستید باشد. چگونه میتواند با آن کسی که میخواهد تبدیل گردید درک میکنید که کی هستید. با شکوه و جلالی که در انتظار شماست آشنا میشوید. ران د برن، مؤلف کتاب راز.